روز پیش ما شما در عموم درباره وب، درباره وب تکنولوژیز، درباره سکریپتینگ لنگویجز و انواع وبسایت ها گپ زدیم. اگر کس مشکل داشته باشه میتونه در چند دقیقه اول پر سوال خود بکنه که بعد از او باز ما پیش بریم. بله، سلام استاد. و علیکم سلام. خوب هستید انشالله؟ بخیر باشین. استاد امی دیروز میخواستم سوال کنم از یادم رفت. گفتم امی در یکی از امی رئیس رو که امی سوالات که جو کرد بود و امتحان گفته بود که امی جاوا اسکریپت و جاوا یعنی از هم دیگر فرق دارن یکمی. امی منظور شاید درست نفهمیدم. سوال قسمی بود که فرق بین جاوا و جاوا اسکریپت است یا نیست. بله یا ولی تو چی میگی، است یا نیست؟ فرق خواهد یعنی اینا خوشت نامد فرقش. نه تا نیست استاد. فرق اصلا داره. جاوا و جاوا اسکریپت زمین و آسمان فرق داره. جاوا از خود یک ستند پروگرامینگ لنگویج است و جاوا اسکریپت که است یک کلاینت ساید سکریپتینگ لنگویج است. کت یک دیگه هیچ ربط ندارن، کت یک دیگه هیچ سیمیلاریتی ندارن، شباهت ندارن. فقط در نامهایش تصادف چی آمده، شباهت آمده که یکیش جاوا میگفتن و دیگهش جاوا اسکریپت. بجز از این که در نامهایشانی شباهت است، دیگه بین زبان ها هیچ نوع شباهت وجود نداره. هر دویش کاملا متفاوت زبان هستند. درست است. زنده باشین استاد. دیگه کس اگر سوال داشته باشه در درسای گذشته، در گپای روز سابق، میتونین کنفیوژن تان اول از بین ببرین که پیش بریم باز. خب فکر میکنم که سوال مشکل نداره. ادامه میتیم درس خدا. ما سکرین خدا که ایتان شیر میکنم تا که بازی از وبسایت ها را تا که بلدم هستین و نوت ها را از کجا بخوانین او هم دیده بتانین و کاری که ما میکنم او هم دیده بتانین. خب انشالله که حال شما سکرین ما را دیده بتانین. معمولا به خاطر تدریس اگر میخواین که نوت ها را تعقیب کنین، پیچ پی را میخواین که بخوانین در بارش، یک سورس اینی از W3 Schools دیجا در بخش پیچ پی که آمدین میتونین کل کنتنت پیچ پی را از اینجا ببینین. ما معمولا از اینجا ادامه میتیم برای از که کم منظم است و به خاطر امی هدف تدریس و لرنینگ جور شده ای. هر موضوعش جدا دی بغل دیده میتونین. بسیار منظم کردی مثالایش آمده. از اون نوت های پی دی اف کردی موثرتر میه چون بسیار منظم است و مثالایش اینجا اکسرسایز هم داره و تمرین هم داره که ما شما هم تمرین ما میشه، هم نوت میشه و هم هلپ گرفته میتونیم از کود هایش. در ضمن اوریجنال سورس از جایی که همین وبسایت هم تهیه میشه، من رفرنس ما شما که است و برای همیش اصل داکومنتیشنی پیچ پی است. وقتی که شما با php.net برین، در php.net ما یک مینیو دانلودز داریم و یک مینیو داکومنتیشن. اگر میخواین که یک ورژن مخصوصی پیچ پی را دانلود کنین به خود، در بخش دانلود برین کل لیتست ریلیز ها را براتون نشان میده که برای هنوز لیتست PHP 8.2 است، ولی
استیبلش که است اینجا براتان گفته که کدام ورژن استیبل هم است. در ضمن اگر میخواین که بخوانین، باز به خاطر خواندنش داکومنتیشنش که آمدین، اینجا من داکومنتیشن پیچ پی است و در یک زبان مخصوص در مختلف زبان‌های تهیه شده. شما میتونین که مکمل کنتنت پیچ پی را از اوریجینال سورسش ببینین. So that is the main source of the PHP documentation. اگر کس خواسته باشه بر یک موضوعی که مثلا در اینجا نیست، میتونه که اینجا بیاید و به خاطر معلومات بیشتر و یا مطمئن نیست که کدام گپ دقیق شاید باشه، باز اوریجینال سورس هر وقت من رفرنس که است آفیشال سایت پی اچ پی دقیق تر می باشه، میتونین برای مراجعه کنین. Okay, so what we are going to do today, know a little bit about PHP and then set up the environment to work in PHP. First of all, PHP چی است؟ درباره از خود ما دیروز در کمی عمومی گپ زدیم. در عموم با وبسایت ها بودن، کلاینت ساید و سرور ساید و سکریپتینگ و این گپا بودن، ولی در خصوص میخوایم که در این کورس خود PHP را بیاموزیم تا که بتانیم یک دینامیک ویب اپلیکیشن برای خود تهیه کنیم و بتانیم سرور سایت سکریپتینگ انجام بدیم از بیسیک تا ادوانس. و برای از این تکنولوژی که خوش کردیم و میخوایم استفاده کنیم او PHP است. سلما کدام مشکل است؟ سلما خب مشکل نیست. Alright, so what is PHP? PHP چی است؟ PHP را قسمی که روز گفتیم it is a server side scripting language. یکی از زبانهای سرور ساید است به خاطر دینامیک سازی یک ویب اپلیکیشن. برای از اینکه ما شما سرور ساید سکریپت در یک ویب اپلیکیشن داشته باشیم، لاجیک در سرور امپلیمنت کنیم، then we need a server side scripting language. PHP is not the only option. PHP یکی از گزینه ها و یکی از چویس هاست. ما بیشتر سرور ساید تکنولوژی، سرور ساید سکریپتینگ لنگویج ها داریم مانند ASP. ریکارد کردین؟ صاحب ریکارد در جریان است. اوکی. خب گفتیم که PHP یکی از سرور ساید سکریپتینگ لنگویج هاست و بسیار پاورفول است، اوپن سورس است، وایدلی یوزد است، فری است، افیشنت است. با این خاطر از اکثر کامپیوترهای خود مارکت بیشتر گرفته. It is most widely used. قسمی که اینجا هم گفته از ASP مایکروسافت کرده، PHP در مارکت در خصوصا در اوپن سورس مارکت و در اوپن کمیونیتی بیشتر فهم داره، بیشتر مردم استفادهش میکنه. So it is a prior choice to make. ولی اگر کس در دیگه پلتفرم ها کار میکنه then they can happily use any other competitor in the server side scripting languages. So for us PHP is the best choice. Then شما میتونید تعقیب کنین. من نمیتونم که یکیش حرف به حرف گفته برم، ولی بعضی از مهم چیزایشان که هستن شما جدیده میتونین. یک چیز که پیشترم گفتیم برای که ما شما در PHP کار کرده بتانیم، we need to understand these things. ما باید که حداقل basic understanding of HTML داشته باشیم، basic understanding of CSS داشته باشیم، and we might need to know some part of the JavaScript, especially jQuery. اینجا اگر چه ما نیاز نداریم JavaScript و کلاینت ساید سکریپتینگش، ما چیزی که نیاز داریم اگر وقت شد بخیر با سر اجاکس که کار میکنیم او اسینکرونیس JavaScript است. نه باز به او خاطر میتونیم که از او پیجای را جور کنیم که ریکوست از jQuery و لایبرری JavaScript پس با PHP ریدایرکت شود تا که without page reload ما شما کتی database و کتی server interaction داشته باشیم. So for that purpose we need to understand some of these in order to work.
So that is the basic requirement. At least we need to make some basic web pages or websites through HTML CSS in JavaScript و بعد از اون میتونیم که PHP رو انتگریت کنیم و کار کنیم. What PHP is, you already know مگم یک یادآوری شود که it is an acronym for hypertext preprocessor. PHP مخفف hypertext preprocessor است. It is a widely used open source scripting language. It can execute its scripts on the server and it is free to download. پیشتر که گفتیم انشاءالله دیگه پا مشکل نشاید باشه. فقط اکثر اوقات سوال که خلق بشه ای دینی اکرونیم بشه است که اکثر مردم دی مشکل پیدا میکنن که PHP hypertext preprocessor یک پیش گم است، یا اول پیش گم است یا آخر پیش گم است. یعنی اگر یک اچش هایپرتکست باشه و یک پیش پری پروسسور باشه باز یک پی دیگهش هم گنگ میمانه. انشالله که شما خوی گپا را میفهمین که دیگه پیش کجا رفته. میفهمین نی؟ کسی هست؟ someone has raised hand. آبیده دیگه کسی هست؟ نو؟ اوکی آبیده؟ اولش خود پیش پیس. اولش خود پیچ پی است و دیگهش هایپر تکست پروسسور است، پری پروسسور است. بازویش که پیچ پی است ویش باز چطور میشه بده؟ PHP اول پیچ پیس خود پیچ پی بس هایپر تکست بیا پری پروسسور. خب اولش که خودش پیچ پی شد باز هایپر تکست پری پروسسور، باز همون پیچ پی چی شد؟ استاد خامت پیش میره، سلسله داره. بسیار عالی. در PHP که است اول پیش یا آخر پیش شما گفته میتونیم که پس پیچ پی است، یک نوع سیستم دورانی است، با مو خاطری را ریورس اکرونیم میگن، یعنی که نورمال ابریویژن ها نیست، یگانی مخففات می باشه، نه که مثلا اگر میگین SU سلام یونیورسیتی خلاص میشه، باز ریورس اکرونیم میره میگه که در همه ابریویژن پس خود تکرار میکنه، یعنی که PHP hypertext preprocessor بازی پیش که است باز hypertext preprocessor امو رقم دورانی سیستم داره. So that is not an important thing، فقط در ذهنتان باشه که یک پیش هم در میجه است. Next why PHP را پیشتر ما بارها گفتیم که بخاطر ازی که اوپن سورس است، در various پلتفرم ها بسیار با خوبی کار میکنه. اگر کس در ویندوز، لینکس، یونیکس، مک هر یک پلتفرم که کار میکنه it will be a perfect fit. PHP is compatible with almost all servers. ما قسمه که گفتیم چون یک سرور سایت سکریپتینگ لنگویج است، برای ازی که سکریپت های ازی اکزیکیوت شوه و کمپایل شوه there must be a web server. اگر وب سرور نباشه then we cannot handle PHP requests and we cannot execute PHP scripts. So باز PHP دی خوبی داره که ای سر هر وب سرور میتونه که با آسانی رن شوه and it is compatible with all sorts of servers. Mostly people use Apache بخاطر که یک بسیار کمپتیبل است و تیزی، گرچه IIS از مایکروسافت است و او بریزی از خود یک سرور سایت سکریپتینگ لنگویج با نام ASP داره، but still PHP can work with it and PHP supports a wide range of databases. That is another plus point. We are not limited to any one RDBMS. We can use any RDBMS alongside PHP. چی MySQL باشه، چی SQL Server باشه، چی SQLite باشه، چی Oracle باشه، anything. We can use it very smoothly. Although the native one is MySQL. قسمی که پیشتر گفتیم PHP compatibility از ایرا داره که در هر environment خود set کنه. But Apache, MySQL and PHP has a very close bound and connection. یعنی کی سه چیزا باز نظر به کمپیتیبلیتی بر یک دیگه زیاد نیتیو هستن و زیاد
با آسانی میتونیم که دی کارهای خود پیش ببریم. less configuration step بر یک دیگه کار داشته می باشه. So that's why mostly we use that. And as I said, PHP را که دانلود میکنیم یا میخوایم داکومنتیشنش ببریم, that is the official PHP source, php.net بیشتر که بازش کرده بودیم. هر وقت که میخواستین یا یک ورژن مخصوصش دانلود کنین یا از یک ریلیزش میخواین خبر بگیرین یا یک داکومنتیشن مخصوصش میخواین یا هلپ میخواین, then this is a very good source. latest versionش 8.2 است and it is a good news. Alright, so that is about the introduction. میفهمیم که PHP زیاد ورژن ها داره. قسم که امیالی گفتم که حالی در ورژن 8.2 است, ولی last stable ورژنش که بود و 7 بود. پیش از 8 last stable version 7 بود و از او به پیش last most stable version 5.6 بود, around 5. PHP هم که mostly evolve شده از ورژن 5 بدین سو زیاد evolve شده, زیاد improvement دهش آمده و زیاد توجه کمیونیتی دیولپرهای جهان جلب کرده. So now that we are in PHP 8, we are even more powerful, we are even more flexible, and ما تقریبا اگر بگیم وقتی که PHP از 7 بالا استفاده میکنیم, we can do anything with it, almost anything. ایره یک mostly used, robust and great language ساختن. So that is about the basics of PHP. I hope این برای همتون کلیر باشه, چون it doesn't have any concept or logics, basic introduction است. اگر still کس سوال داره میتونه دست بالا کنه, با ما نوتیفیکیشن میں باز ما چکش میکنیم. But if there isn't any problem, then how to install PHP and how to use PHP. ایره بیشتر خوبتر شما میفهمین که بر استفاده از PHP ما مختلف راه ها داریم. basically two standard ways وجود داره. یکی که یک نفر میخواد برای خود یک environment development set کنه, then they have the choice to configure and install each tool separately. یعنی که شما میتونین PHP را جدا از امو official سایتش که پیشتر گفتم برای خود دانلود کنین and then just use it. باز بخاطر ازی که ما شما در یک local environment هستیم, only PHP installation won't help us. بخاطر که only PHP installation will give us the access to the PHP procedures, PHP libraries and the only that sort of things. ولی برای ازی که ریکوست های ما شما هندل شوه, برای ازی که ما شما کود خود اکزیکیوت کنیم, we need a web server. باز اگر این رقم manually و separately هر طول برای خود configure میکنیم, after PHP installation we need to install and configure a web server. And اگر MySQL database کار داشتیم, then we need to separately install and configure MySQL or DBMS. کی یک نوع chaos برای developer به وجود میاره. Some people might like it in some environments, but for a learning purpose for students, we all know that the best tool is the WAMP, XAMPP and MAMP. برای ازی که ما در اوجا مجبور برای ازی نمیشیم که یک وب سرور را جدا انستال کنیم, PHP را جدا انستال کنیم و دیتابیس را جدا انستال کنیم. قسمی که اینجا برای ما شما گفتنی و یا لینک هم داده که از کجا میتونیم php.net رفته PHP را جدا انستال کنیم. هر وب سرور چایس داریم که اکسسیبل برای ما باشه, جدا انستالش کنیم و کنفیگرش کنیم و یک دیتابیس جدا. But we know that we can get all them in a package tool called the WAMP or the XAMPP or the MAMP based on your preferred platform, and you already know how to install that. اگر کس مشکل داره یا یاره نمیفهمه, نمیشناسه که XAMPP, WAMP و MAMP چی است, then you may ask. Else I think you all know that very well. If you all know that, let me tell you that I have it already installed and I'll just need to start it. But if anyone doesn't know what is it, then let me know, I'll explain it.
this is the WAM server متى install دارمش و so I'll just press yes. This is a bit latest version. یکم اینترفیس و گپاش تغییر کرده. پیش شما اگر باشه شاید این رقم نباشه او در بگراند رن میشه. این در بگراند رن میشه بس تا که سرویسیزش رن میشه it just has this loader. اگر کس نمیفهمه کی چی است و از کجایی را دانلود کنه و چی رقم اینستال کنه just raise your hand and then I'll talk about it. برای از اینکه رن شوه یک 2 دقیقه وقت میگیره. So وقتی که ما شما وام سرور رن کردیم این به این معناست که کت وام سرور پیش ما کل انوایرمنت دیولپمنت PHP automatically set میشه. یعنی که همراه وام سرور رن کردن PHP already installed می باشه و اپ میشه. اپاچی وب سرور already installed می باشه کت وام سرور و اپ میشه. MySQL RDB مثل MariaDB already installed می باشن و اپ میشن. و وقتی که برای ما شما این رقم گفت که all services running it means that we are good to go و اینجا که بیایم then we have this icon وقتی که green بود و اینجا برای ما گفته بود که all services running then we are good to go. اینجا که میبینین ما مختلف ورژن‌های PHP ای که خود انستال تیار داره ما که انتخاب کردیم that is this version. Apache server already installed داره and it is up and running. در RDB مثال ما MySQL و MariaDB را داره and that is the whole package that we need for our development purpose. For any development purpose mostly وقتی که offline development میشه کس the real server development معمولا نمیکنن then most of the people use the WAMP. It is a preferred choice و اگر کس configuration issue داره در WAMP یا دزم باز میتونین با ما بگوین ما او را براتون سالو میکنم. او را میفهمین most of the time پورت نمبر کنفلیکت داشته می باشه اپاچی سرور رن نمیشه دیگه سرویسزش رن نمیشه then we need to change the port number in the configuration file و یا هم compatibility issue می باشه 64 bit 32 bit یگان این ورژن سپورت نمی داشته باشه. These are all the issues with the WAM server. Then we might have an alternative choice the XAMPP. Mostly از WAM کده در یگانیم پلتفرم ها و یگانیم environment ها XAMPP باز خوب کنفیگر میشه. Then you can configure XAMPP. Some interface change might be there but there isn't any big difference between them. و اگر کس از Mac استفاده میکنه if they are Apple users then they can use MAMP. MAMP is as well similar to it فقط تو package Mac OS است. So that is about the environment و قسمی که کس مشکل نداره so I'll assume that you all know how to install it and configure it. Still configuration از در Windows most of the Windows which are not properly installed which are not complete have some missing DLL files in the system32 of their C drive. خب باز اگر DLL file missing بود و جا error براتون after installation میتا then راهایش وجود داره که او را resolve کرده میتونیم we can solve that issue. و اگر error نداد and still service run نمیشد then there might be port number issue. خب اگر گپ مختصر کنم در هر صورت که مشکل میداد you can contact me. اگر آنلاین شد آنلاین هلپ میکنیم آنلاین نشد میشه که آفلاین کامپیوترهای دانه دست بزنیم و کمک کنیم و این سرویس هایتان اپ کنیم. So once you have this service up and running what we can do is در از امیجا میتونین بیاین سر وام کلیک کنین سر لوکال هوست کلیک کنین and you will have this window which is the home page of our Apache web server.
یعنی که وقتی که میفهمین ما شما یک سرور لود میکنیم so it should be loaded using a URL using an IP using a domain or anything اینجا local host که است این resolve میشه پس به یک loopback IP which you already know 127.0.0.1 so یا local host نوشته باشه و یا هم Amul loopback IP, it will automatically redirect your current client machine or the current client machine وقتی که service up باشه it will automatically load the root directory of the web server که او را شما already میفهمین root directory web serverتان the C drive در WAMP 64 اگر کس WAMP انستال کرده اگر کس ZAMP انستال کرده باز در فولدر ZAMP بره و اینجا www و اگر کس ZAMP انستال کرده ای فولدر به نام htdocs می باشه سر ازی که کلیک کردن this is the root directory of the web server یعنی پیج که پیش ما لود میشه in case ما کدام پروژکت اسپسیفای نکردیم then that is this page این index pages اگر index page شما دست بزنین یا دلیتش کنین یا رنیمش کنین then you will not be able to see this page although seeing this page is not important for us but still you can have the idea of whether the server is running or not بخاطر که ما این پیج کار نداریم ما specific project خود از طریق local host یا از loopback IP access میکنیم so once the WAMP is configured green and you can see this page it means that your services are running the next step that you can take is you can just use PHP you can just start coding in PHP there is no further installation steps although قسمی که پیشتر گفتم if you want you can continue with this but that is I know a kind of headache for a student که هر یک سرویس جدا جدا انستال کردن یک جنجال است from that this package is much better so next step should be once we have configured our local development environment, a virtual web server, PHP and MySQL, what we need is to work with the PHP. Now, in order to work with the PHP, we all know all PHP scripts and files and folders should be brought here. در www.wam64 که در سی درایوتان اگر انستال باشه در سی درایو برین اگر دیگر درایوتان انستال باشه همو درایو برین that's up to you که کجا انستالش میکنین وقتی که در www آمدین here you can create a PHP project and you can work with it I think I have a notification alright latecomers so وقتی که بخوایم یک PHP project initiate کنیم the first step that we take is که اینجا در www که root directory است we need to create a folder و خوبی دی است که it is much similar to the real environment یعنی اگر یک نفر real web server داشته باشه پرچیز کرده باشه سرویسز دومین گرفته باشه و میخواد که پروژکت خدا آنلاین هست کنه then that is pretty much the same process اینجا که ما در آفلاین در لوکال ورچوال انوایرمنت www داریم و در اینجا یک فولدر جور میکنیم به خاطر که فولدر پراجکت ما شوه همین رقم سیم در اکچوال هوستینگ می باشه که ما شما یک فولدر رو جا به نام پابلیک HTTPD پابلیک داشته می باشیم اگر ما همی فرض کنیم که اگر این پراجکت ما باشه اگر کل پراجکت و کودایش و هر چیز کی داشته باشه یک باری از اینجا زپ کنیم کاپی کنیم و اونجا اپلود کنیم فقط دومین نیم لینکینگ و سیتینگ کار داره بیشتر از این هر چیزی که اینجا در انوایرمنت جور کردیم اگزکتلی با می فایل این دایرکتری استراکچر میتونه که آنلاین هم کار کنه اونجا باز بیشتر ما دیگه چیزی اضافی را نیاز نمی داشته باشیم so that is an advantage to it خب حالا اگر بخوایم که یک PHP project داشته باشیم we just need to create a new folder here Creating a new folder in the root directory automatically reflects to creating a new project in the web server. مثلا برای ما یک نام میتونم online web class. See وقتی که
فولدر ساختیم و ما بیایم پس با وامپ سرور با لوکل هوست خود. This is the area where we can see our projects, created projects. اگر پیج refresh کنم then we will be able to see our latest added project online web class. اینجا ای باید بر کلیتان کلیکبل باشه. These should be clickable links. اگر پیج مهم نیست یگانیم تایتان نمیشه نیست باز دی configuration issue از قسمی که اینجا میبینین. اگر پشتش بگردین و به هر یکیش یک ورچوال هاوس جور کنین باز میتونین مستقیم سر ازی کلیک کرده پروژکتتان باز کنین which we do not need, not an important thing. But still if وقتی که پروژکتتان جور شد در www فولدر ساختین automatically یک پروژکت کاونت میشه و اگر خواسته باشین که پروژکت باز کنین then after localhost you can put a slash and then write your project name. Name of folder name project as. If you hit enter you will be able to dive into that folder, project folder. Ale chun project folder is completely blank as we do not have anything here, so that is what it says, that this is empty. alright, so وقتی که ما بخوایم که اینجا یک فایل داشته باشیم so that when someone loads our domain, when someone loads our project, they should not be able to see this page and they should not be able to navigate through the files and folders in our project. What we need is we need an index file here. یک file index اگر داشته باشیم it will automatically be known for the Apache server which file to load among the files and folders in this directory. So for that the first thing that we need is create a PHP file. It might be a PHP file or it might be an HTML file, it doesn't matter. Sara Nuri, is there a problem? سلام علیکم استاد، صبحتون بخیر. من اسکرین خود ندارم، نمیخواد دکا دارن یا نه یا تنها مشکل دارم. اوکی، دکترا شما سکرین مرا دارین؟ بله بله استاد جان. ماشاءالله. سارا نوری سکرینی تا خراب است. بله استاد اسکرین تو نداره. صحیح سارا نوری؟ دوباره جمعش مشکل یک جایت اگر تغییر بودی شاید اینترنت کانکشنت ویک باشه و یا بیخی برای پس از سر لاگین شو و یا بیخی بشکنن موبایلت. خب میایم دایی که کجا بودیم بچه؟ خب اینجا میخوایم که یک فایل لود کنیم. برای از اینکه یک فایل اینجا لود کنیم then we need to come here. این directory ماست project directory. We can create any sort of file folder with any extension with any purpose. یعنی قسمی که یک local directory رو شما داشته می باشین در یک فولدر عادی در کامپیوترتان. This is just a regular folder. ولی منیجمنت کانتنت از این فولدر با دوش دیولپر است because ما آره در این فولدر بیشتر سکریپت فایل ها و maybe گرافیک فایل ها و maybe دایرکتری استراکچر برای خود تنظیم باید کنیم. چرا؟ برای از اینکه اگه اینجا ما گدودی و کیاس به وجود بیاریم then maintaining the project is a headache for the developer himself. ولی اگر ای جای ما شما کانتنت منظم داشته باشیم then maintenance of the project, expansion of the project and working with the project will be even much better or easier. بهشته چند بجه است؟ Alright, so let's create something. اینجا قسمی که پیشتر گفتم we have a freehand سعی کنیم. We can even create an HTML file here. It doesn't mean که اگر از PHP باشیم then we cannot load HTML files. We can load any sort of file. So I'll just make it like index.html. So this is an HTML file and if I just open it with any of the editors, let me choose this one.
Alright, it's taking some time. Let me choose another one. For example, VS Code might be a bit faster. So see, for example, I'll just give it a name of home, and then if we get here, let me just try something like hello, and then um, welcome to PHP, and then might be some low run text. See, if I just save it and get back here, reload my project, I'm able to see this. یعنی که از ایجا ما شما میتونیم هر HTML, CSS, JS, PHP, even عکس‌ها و ویدیوها any file and folder management که ما اینجا بخوایم we can do it and we can access it. خب قسمی که میفهمین یک static HTML pages. I just created it for the purpose of demonstration. وقتی که ما شما با project request میکنیم در project چون دیگه page نیست it automatically redirected us to this index.html page و فقط همون دین روز گپ که زدیم وقتی که static page باشه it is possible to load it in a PHP project. There is no problem in it. The only problem is that this content won't be dynamic and this content is written inside the mockup inside the text of the HTML. هر وقت که ما load میکنیم we are only seeing the same content until and unless someone goes up here and changes something inside the tag. So that is the difference. Else if this was a PHP file اگر این PHP file باشه then still ما ایرا دیده میتونیم it is visible to us but then we are able to code PHP inside here. حالا ما نمیتونیم که اینجا PHP code کنم because it is an HTML file. It is visible, it is loadable, request پریزی میشه, return میشه but as a static HTML file and it is not able to handle any server side script. ولی اگر ما بخوایم که ایرا با یک PHP file تبدیل کنیم then we can